روز شما بار دیگر بخیر و شادی باشد. شعله گلخوج هستم، بازم در ملاقات با شما و چون وعده داده بودم اکنون ما برای شما سرخطی موضوعهای مهمی امروز را میگوییم و این موضوعها در برنامه خبری رادیو آزادی بعد از 3 ساعت دیگر پیشنهاد شما می شود. مادر جنیدالله خدایارов یک فعال شبکه اجتماعی فیسبوک از مقامات تاجیکستان انیخترش از پرزیدنت تاجیکستان درخواست کرده است که پرونده پسرش را خالصانه تحقیق کنند. این جنیدالله خدایارov چند ماه پیش دستگیر شده است و بر ضد او اتهام اعلام کردند، ولی مادرش میگوید که او زیاد از مقامات محلی در شبکه اجتماعی انتقاد میکرد و برای همین میخواهند او را به زندان اندازند. به این ادعای مادر جنیدالله خدایارov مقامات امور داخلی چی پاسخ دارند در برنامه خبری برای شما با تفصیل قصه خواهیم کرد. و در پس منظر شبکه‌های اجتماعی شروع از روزی گذشته تا صبح امروز کمیته دولتی امنیتی ملی تاجیکستان طریق تلویزیون های کشور یک فیلم مستند را نمایش داد و در آن رادیوی زیلا را همچون منبر تروریستان و اکستریمیستان تاجیک نام برد. با گفته این کمیته 80% شهروندان تاجیکستان محض توسط همین پیام رسان به سازمان های تروریستی و اکستریمیستی گراییدند. تفصیلات را منتظر باشید، در برنامه برای شما ارائه خواهیم کرد. در قراچی پاکستان باشد بنابر گرمی شدید ده ها تن به هلاکت رسیدند. این هم در حالی است که با گفته آب و هواشناسان این کشور در روزهای رمضان باز هم هوا گرمتر می شود و تامین با نیروی برق هم در این کشور خیلی مشکل است. چون و چرا این موضوع رو شما میتونید در برنامه بفهمید. و مسئله از همه مهم برای اکثر بینندگان ما مهاجران تاجیکی که حالا در روسیه هستند و اینکه در تاجیکستان هستند و طول چند وقت بنابر جام جهانی فوتبال نمیتونستند به روسیه بروند. با نزدیک شدن جام جهانی فوتبال پرزیدنت این کشور یک قراری را امضا کرد که ظاهرا برای رجیستراسیون اینکه با قیدگیری مهاجران یک نوع سبوکی میدهد. این چی سبوکی است و تا کجا میتواند برای مهاجران کارشان را آسان کند؟ در برنامه ما در این موضوع بحث خواهیم کرد. ما را حتما تماشا کنید، از منفیت خالی نیست. و همچنین از آن خواهیم گفت که صدرالدین نجمیدین آوازخوان شناخته تاجیک اکنون امریکا را تسخیر میکند و در اونجا از کشورهای دیگر ولی آنهایی که همزبان ما هستند در کنسرتش اشتراک کردند و خود صدرالدین نجمیدین در این رابطه چی میگوید و اونایی که کنسرتش رو تماشا کردند و درباره محبوبیت او چی نظر دارند در برنامه ما رو همراهی کنید، حتما خواهید فهمید. و البته چون ما پیشتر هم درباره سیلخیزی ها در تاجیکستان گفتیم، حتما گزارشی هم خواهیم داشت از نویه 5 چون بیننده های زیادی ما برای ما نوشتند و گفتند که برای اونها بگوییم که در این چند روز اخیر در اون نویه وضع چگونه است و مردم در پی آفت طبیعی چه روزگار دارند. البته خبر گزارش های ما زیاد است و اگر شما نیز عزیزان یگان خبر یا ویدیوی جالب دارید و میخواهید که ما آن را در برنامه مطرح کنیم، حتما با ما در جریان بگذارید و میتونید این ویدیوی خود را طریق وبسایت ما برای ما بفرستید www.azadi.org و ما در شبکه‌های اجتماعی هم همچنین صفحه های ویژه خود را داریم که شما میتونید در اونجا با ما تماس بگیرید و البته نظر و پیشنهادهای خودتان را نیز میتوانید در رابطه با برنامه ما ارسال کنید. البته اگر این نظر و پیشنهادها سازنده و در دایره آداب باشند. ما فکر هر یک شما را احترام میگذاریم و هر پیشنهاد شما را البته به اینوبت میگیریم و بازم تشکر میگیم که برای تماشا رادیو آزادی را انتخاب میکنید و درباره تحولات تاجیکستان و جهان از ما با خبر میشوید. من همه شما را بعد از تقریبا کمتر از 3 ساعت دیگر در ساعت 1 با وقت پراگ و در ساعت 4 با وقت دوشنبه منتظرم.